آقا ما میخوایم منطق ماینکرافت رو زیر سوال ببریم. آخه منطقیه دیگه، این همه دراگونک این چیز کوچولو رو باید خراب کنه دیگه. بریم ببینیم. بله حالا داشت ما میگیم سبکه، آره سبک ولی نیست ولی سبکه. این همه انویل که سبک نیست دیگه، اینا حداقل یک 50 تونی هست. آقا بریم. واقعا منطقیه. حالا سندم من گذاشتم ولی سندم نمیتونه دیگه. بله سندم نمیتونه، اینم که اصلا واقعا نمیتونه. خب من الان خودم بنامم 100% نمیتونه دیگه. بله میشه واقعا. خب آقا ولش کن، اینا رو ولش کن. حالا موجانگ اینا رو دقت نکرده دیگه. از این ریز کوچولو که نباید رد بشه تیر دیگه. بله تیر رد میشه، از این ورش هم رد میشه، ولی بعد از این به این بزرگی سولاخ به این بزرگی دیگه رد باید بشه دیگه. رد شو، رد نمیشه. منطقیه. یا از این رد شو دیگه، رد نمیشه. واقعا عجیبه. از این دیگه رد میشه فکر کنم. آره رد میشه. حالا ما نگاه کنیم از هر فاصله ای که بیفتیم رو اسلایم دمیج نمیخوریم. منطقیه که روی این بی پدر مادرم بیفتیم دمیج نخوریم ولی دمیج میخوریم. عجیبه واقعا عجیبه. خب واقعا اینم عجیبه که کل درا بس آقا واقعا شاید نمیریزه، ولی داداش درا رو وا میکنی دیگه باید بریزه دیگه. نمیریزه داداش، نمیریزه. نگاه کن عجیبه، واقعا عجیبه. حالا داداش نگاه کن اینجا، واقعا این عجیبه دیگه. اینجا نگاه کن آقا، ترپ دور میذارم. بله واقعا منطقیه. اگه پارت دیگه میخواین تو کامنت ها بنویسین. خداحافظ.